سید علی خامنه ای گفته بود که این امارات بذارید اینو پخش کنم بد نیست. این امارات هیچی نداره، این امارات هیچی نیست. درسته که امارات، من یه بارم گفتم امارات از نظر مثلا تولید منابع انسانی یا غیر و غیره چیزی، پول نفت داشتن ولی درست استفاده کردن، کشورشون رو ساختن. حالا مثلا سید علی خامنه ای اومده طعنه میزنه، دوستان گوش کنید این رو. پیشرفت به معنای واقعی کلمه در کشور اتفاق افتاده است. امروز بلندترین برج منطقه در بی‌عرضه‌ترین کشور منطقه است. بلندترین برج منطقه در بی‌عرضه‌ترین، منظور امارات دوستان. پیشرفت به معنای واقعی کلمه در کشور اتفاق افتاده است. امروز بلندترین برج منطقه در بی‌عرضه‌ترین کشور منطقه است. اینکه پیشرفت نشد. اما این پیشرفت نشد، این چیزی که ما داریم پیشرفته دیگه. 40 میلیون آدم معتاد ما داریم پیشرفته. بیشتر از 70% تحصیل کردگان بیکارن، این پیشرفته دیگه. پیاز باید بشه کیلو 17,000 تومان، مرغ از 5 تومان بشه 7 تومان، 7 تومان بشه 12, 15, 20,000 تومان، این پیشرفته دیگه. ما بدزدیم بخوریم و آقازاده هامون ببرن کانادا، این پیشرفته دیگه. این که پیشرفت نشد، بلندترین برج منطقه رو ساختن. گوش کنید دوست، بی‌عرضه‌ترین کشور منطقه رو بهتر بشناسیم. امن‌ترین کشور دنیا با میزان جنایتی که به صفر میل میکنه. میزان فقر در این کشور 0%. قدرتمندترین پاسپورت دنیا رو داراست، بالاتر از آلمان، انگلستان و آمریکا. بهداشت و درمان در این کشور برای اتباعش کاملا رایگانه. تأمین هزینه تحصیل از ابتدایی تا بالاترین درجات دانشگاه حتی در خارج از کشور با دولته. شهروندان حقوق بیکاری، حقوق بعد از طلاق برای زنان و حقوق اضافی برای سفر دریافت میکنن. این کشور از نظر رهبر کشوری که در امنیت اجتماعی، اقتصاد، اشتغال، روابط بین الملل و رفاه در پایین ترین رتبه های جهانی قرار داره، بی ارزه ترین و جمهوری اسلامی پیشرفته. امیدی به اصلاح حکومتی که رهبرش ایران امروز رو پیشرفته میبینه وجود داره؟ بله. پیشرفت به معنای واقعی کلمه در کشور اتفاق افتاده است. امروز بلندترین برج منطقه در بی‌عرضه‌ترین کشور منطقه است. اینکه عرضه، قربون تو برم که عرضه داشتی. ما نمیدونیم چرا اینقدر این عرضه داره. سید محمد هاشمی کی بود؟ سید مرتضی هاشمی چقدر این کشور عرضه؟ همه دارن در میرن از این ایران یا میخوان در برن. داستان چیه؟ ما داستان رو نمیفهمیم. اینقدر کشور خوب و گلستانی هست که یا همه دارن فرار میکنن، یا همه تو سر میزنن، یا دارن کلیه میفروشن، یا دارن چشم میفروشن. عنبیه چش یکی امروز باور کنید تو این اینستاگرام دوستان بذارید براتون بیارم، به علت مشکل شدید مالی یک عدد کلیه با گروه خونی آی منفی 38 یا 48 ساله به فروش میرسد، شماره فلان. شما رو به قرآن پاره نکنید، خیلی گرفتارم. این پیشرفت سید محمد هاشم، بذارید جلو دوربین نشونش بدم. این از نظر سید محمد سید مرتضی هاشمی پیشرفت هست در ایران. ببین رو صندوق صدقات هم زدن براتون، از ایران میگیرن این عکس ها رو میفرستن. پیشرفت اینها، خیلی پیشرفت کردید، ترکوندید دیگه. واقعا به قول شاپرک شجری زاده ترکوندیم، رکورد زدید. نه در هیچ کشوری نیست. این بنده خدا نبوده دیگه. میپرسه یعنی در هیچ کشوری نیست؟ این سید مرتضی هاشمی میپرسه در هیچ کشوری؟ نه. کدوم کشور میبینید دوستان کلیه بفروشن؟ آقا شما دوستان الان نزدیک 200 نفر اینجا هستید، 190 نفر. تو کشورهای شما کلیه میفروشن عزیزان. من که تو این ترکیه ندیدم کلیه بفروشه کسی. تو کشورهایی که شما هستید کلیه میفروشن یا نه؟ آقای عباس امامی شما تو اتریش که هستی، تو اتریش کلیه میفروشن؟
بانو فرشتی که تو سوئیس هستی کلیه میفروشن تو کشور شما، نوش عزیز تو کشور شما کلیه میفروشن، دوستان دیگه‌ای که هستید، گربه عزیز اگر هست، بچه‌های دیگه کلیه میفروشن، علی محمد نجات توی استرالیا آیا کلیه میفروشن؟ میگی یعنی تو کشورهای دیگه کلیه نمیفروشن؟ محسن که تو آمریکا هستی کلیه میفروشن تو کشور شما؟ بفرما. بانو لیلا غلامی نه، آلمان هستن ایشون. رضا سوئد هست، من سوئد هستم، نمیفروشن. آقای عباس امامی نوشتن به آدم بیکار حداقل ماهی 800 یورو حقوق میدن. نه. محسن می نویسد نه. مهدی نه. پاول نه. ناصر آقا این چیزا تو کشور ما جرم محسوب میشه. بفرمایید. رضا می نویسد نه. نوچ ببینید همه میگن نه، همه اینجا نوشتن نه، هرگز. بفرمایید. علی از استرالیا، به محض کوچکترین بیماری تمام امکانات در اختیار هست. و میدونید چرا؟ تو اون کشورها یک قشر متوسط بزرگ ایجاد کردن و خدمات بهداشتی درست و رایگان در بسیاری کشورها و انسانها خیلی کم مریض میشن. آدمی که مثلا هر 6 ماه میره چکاپ میکنه، چکاپ پزشکی میکنه، دیگه کلیهش هم از کار نمیافته که ای کلیه بخواد بفروشه بده به یکی دیگه، یا دندونش ای خراب بشه بخواد بره دندون پزشکی. چکاپ دارن، امکانات پزشکی رایگان دارن، سلامت کشورها بالاست. نه مثل کشور ما بابا، مردم ما رو نگاه کنید، یه دندون سالم تو دهنشون نیست، چون چکاپی وجود نداره، آموزشی وجود نداره. خیلی دیگه هنر بکنن تو مدرسه میان آقای مسواک اینجور بزنید، بعدم خداحافظ تموم شد رفت. بچه ها رو از کودکی مواظبشون هستن، سلامتیشون رو کنترل میکنن. سید مرتضی هاشمی خیال میکنه همه جا مثل این محیط خونه و محلشونه که توش به سر میبره. محسن مینویسد در آمریکا همچین کاری قاچاق انسان محسوب میشه. فقط تو ایران هست که این موارد هست، در حکومت جمهوری اسلامی هست، ولی طبیعی کردن. میدونید انقدر زیاد شده، ما برای هر کدوم از اینها باید یه قیام بکنیم. برای کلیه فروشی، چش فروشی، دست فروشی، پا فروشی یه قیام لازم هست. توی کشور خارج، کشورهای پیشرفته میرن اونجا به جای اینکه مردم رو بدبخت کنن، فقیر کنن، دنبال فروش کلیه باشن، میرن کلیه رو میسازن یا تولید میکنن یا شبیه سازی میکنن. جمهوری اسلامی میگه خب اشکال نداره، فلان آخوند مریض شد، 4 تا آدم بدبخت هست، آدم با یه کلیه هم نمیمیره. دقیقا سخن یکی از این نمایندگان طویله اسلامی بود، یه کلیه بفروشید خرج خوراکتون رو در بیارید.